چالش 20 روزه انواع حلوا داشتیم و درخواست خطو داخل ای پست مسقطین آموزشیم که خیلی راحت بتارید با هر مقداری که بخواید درست کنید. مسقطی خیلی راحته، فقط کافیه که نشاسته گله با آب سرد مخلوط کنید و بنید کنار نیم ساعت تا خوب حلا بومن. این فاصله زعفرونتون هم دم کنید و بنید کنار. داخل قابلمه بزرگ نشاسته و شکر با هم مخلوط کنید با شعله خیلی کم. کاملا هم بزنید تا مواد تو یه دست وابو و نیاز داری که خیلی با حوصله این مواد باید حداقل 2 تا 3 ساعت سر شعله گاز بو و مدام همش بزنید تا کم کم شروع کنه و غلیظابیان گلاب اضافه کنید، جوهر لیمو یا آب لیمو اضافه کنید و باز هم همش بزنید تا به او غلظتی که ایخیم برسه. در آخر گلاب اضافه کنیم، خلال بادام یا پسته و کره اضافه کردید هم بزنید و بریدیش تا کامل غلیظ آبو در حدی که بترین داخل ظرف بریزین و خیلی هم سفتانه بود که اذیت کنسی قالب زینش داخل یخچال بنیدیش چند ساعت بمونه تا خوب بونده. بعد ایترید برشش بزنید و هر مدلی که دوست داشتین. خلال بادام و پسته یا پودر نارگیل سی تزیینش مناسبه. امیدوارم که دوستش داشته باشید. منتظر آموزش بعدی بید. لایک و کامنت یادتون نره. چالش 20 روزه انواع حلوا داشتیم. حلوه زرد یا زعفرونی سومین آموزش از 10 تا آیتمی بی که قرار بی داخل ای 20 روز آموزش بیم. همراه هم بید تا تو بگم دستورش چطوریه، چطوری قیف و ماسوره استفاده کنید و چطوری درنگش کنید. یه حلوه بسیار خوشمزه و مجلسی. طبق تمام دستور حلوایل حتما آرد 2 مرحله قبل و بعد تفتاین علک کنید تا حلوه نرم و لطیفی و دست بیا. حتما باید آرد قنادی استفاده کنید و خیلی با حوصله حدود 1 ساعت این آرد کاملا تفت بید با شعله خیلی کم و اصلا نباید تغییر رنگ بیه که حلوامو زرد بود و یعنی حلوا تو قهوه‌ای بود. ایریم سراغ شهدش که شکر، گلاب، زعفرون و هل نیاز داریم. داخل اوی ریزیمو هم شیزنیم و کم کم و موادمو اضافه کنیم. روغن در حدی اضافه کنیم که موادمو شلابو و خمیرمو و دست بیاد. در نهایت شهد اضافه کنیم هم شیزنیم. ابتدا یکم گوله آبو ولی در نهایت باید هم بزنید تا کاملا یه دست آبو و گهواره ای وابو. ایرم سراغ تزیین کردنش. این مواد باید تا داغه حتما برید سراغ تزیینش. سی تزیین کردن حلوا کاملا سلیقه‌ایه. داخل دیس بریزین، سطح با دست صاف کنید ابتدا، بعد با این وسیله صافی که داشته بید کاملا صافی دستش کنید تا بترید سرش خط بندازین یا تر بندازین. سی دوران کردن حلوا یه مقداریش جدا کنید، پودر کاکائوش اضافه کنید و هم شیزنید. داخل قیفی ریزید. قیف هم حتما باید 2 تا قیف استفاده کنید که ماسوره داخلش در نیاد، چون حلوا سفت و داغه ممکن اذیت تو کنه. حتما 2 تا ماسوره استفاده کنید با خلال بادام، پسته، کنجد و این نقللی که بینید و این وسیله که آماده تری داخل لوازم قنادی تهیه کنید. همه این وسایل تزیینی که دوست دارید انجام بدید. روش ماسوره و قیف هم اینطوریه که دارید ای بینید و کاملا سلیقه‌ای. امیدوارم این آموزش دوست داشته بین و داخل شادیل توش استفاده کنید. من با لایک کامنتتون حمایت کنید.